اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. منی سوسایتی از زانیمن مسائل ها از لحاظ سوشال بسیار در زیاد شده رایه، چون نفسا نفسیه هر کس دغمی فکری خود خمنده توجه نمیده طرف بسیار اساسی مسائل ها. یک مسئله که بسیار مهم است او مسئله قبرستان که ما در زمین کم میری. خب چند وجوهات داره که مو زمین کم میری. یک وجوهات چی؟ یک وجه چیه که آرمی والا اونج دیوال بال کرده و دیگه نمیره که مولا با بوری قبرهای خورکسته جور کنی. یک که گنجایش زمین از مو چون که حد و حدود چی رقبهشی کم است، لذا زیل با آرمی هم متوجه شد و دیوال بال کرد که مو ایلا با زیاد کسته پیشروی نکنی. دویم دیگه مسئله شیه که خود مردم و خود منتظمین قصوروار است. وقتی که یک فردی قوم، یک مؤمنی یا مؤمنه‌ای که فوت مونه و او قبر کی کنده میشه، خب قبر کی کنده میشه اول خو کلان کست ایتر موتایش کی تو کنی زیاد کلان است، بس درونش یک مطلب مرده کی است یا میت رخوا میده اونجی. در حالی که در ایران وقتی که ما رفتم قبرها رو تو کدوم مطابق یمزو بدنی یمزو میت قبر کست جور کست موشه و لازم نیه که قبر کست از لحاظ لمبایی کست ایتر امو موتایی خو کلان کسته باشه. باز اول خو مو ایره توجه نمیده، نه منتظمینی قبرستان توجه میده. وقتی که قبر دای چوڑا موتایی خو که جور شد بس کنار شکسته، بجای که اونایی که مای بری فاتحه خواندو بیشنه بس یک ریزه مانندی که طول ولی کدی سیمنت هم جور مونه و اونجا جایی کسته زیادتر میگیره. الان که اونجا بیانا بر امی ایرانیا که ملک شیسته زمین زیاد دارن، همین اونمونج یک مرده دیگه کسته، یک میت دیگه کسته چاه شده میتنه. پس از اونجی منتظمین هم دقیقا میشینیه. منتظمین نه فکر شیسته. ما از منتظمین ایره میخواییم، اونایی که قبرستان در دیست شیسته باید توجه کنه. اول خو هر چقدر که پیسه مایه باید زمین کسته لیول چونه، معنی دیزنیچ که ما تو کدوم لیول میشه و او قبرهای از اول کسته سیمیتی جور میشه. اینجی دمنی ایران قبرهای سه طبقه است، یک طبقه، دو طبقه، سه طبقه است. خب یک طبقه، دو طبقه، سه طبقه اونجی باید علما باید وارد عمل چونه. این منتظمین باید که علما میتینگ بیله که از لحاظ شرعی مسئله را حل کنه و تو کنه که واقعا چطور مو میتونی طبقه اول، طبقه دوم، طبقه سوم میتار کسته بیلی و زمین تاکي کم کسته از چند سال بعد بری نو نسل از مو زمین کم نباشه. خب مو خوار کس نمیخواه که مرده ما که 30 سال بعد 40 سال بعد ما قبری یمزو فیملی خوره یا بابی خوره یا گو فردی فیملی خور ما خراب کنم. کسم نمیخواه. 40 سال تیر شده قبرها، اونهایی که البته افرادهایش رفتن استرالیا رفتن یا بالکل گم شده خب طرف قبر ایریای سید محمود آقا، اولا با امکان داره که دوباره لیول شونه ترکتر شونه که مثلا دوباره جور شونه، لیکن بعضی اونجا بعضی افراد ها نمیلم میگه به حرمتی رشته دارایز نمیشه فلانی میشه. خب حضور بکسته مو باید سه طبقه بودن رم باید طرف سوچ کنی آیا امکانات چی است یا نیه، باید میتینگا شونه، باید کارشناسی شونه، باید بریش گپ زده شونه. مردم قبول مونه نمونه، اگر سه طبقه کنی علماش از لحاظ شرعی وارد شونه که چطوری مسئله را حل کنه. ما ایران هستم که مو چرا طرف رای حل ها کسته نموری، چرا بی تفاوت است، چرا احساس ذمہداری نمونی، چرا احساس مسئولیت نمونی نسبت به مسائل سوشل خو، مسائل معاشی خو، مسئله آب را بینگرنو، مسئله گیس بینگرنو، مسئله بجلی را بینگرنی کسته، مسئله جایداد را بور بیگر، پراپرتی مافیا را بیگر، لین مافیا را بور بیگر، مسئله ټینکر مافیا را بیگر. مو چی دغمش نیستی بس همی که چون که از استرالیا پیسه مایه بس بیا نوش فرماو کو عیاشی که دبور دغمش هم که استرس نیستی. لذا مسئله قبرستان را باید منتظمین جدی بگیره، قوم باید جدی بگیره، سربراهان باید جدی بگیره. آینده زمین کم مشنه و طرف کاسی در نظر ما کس رفته نمیتونه، طرف گو نو بازار طرف شی کس برده نمیتونه که مرده خور ببره، میت خور ببره. اگر طرف چونی یا طرف یزی کان نظر اگر میل آرمی که از نا گپ زده شده، ما زمان شینده بودم چقدر او فولفیل شده، چقدر عملی طور پر کار پیش رفته ما ولا اطلاع ندارم.
باید منتظمین باید فرهنگ سازی شونه، باید افکار مردم باز شونه که مو آینده زمین دمنی قبرستان کم میری و امیدوار هستم بزرگا منتظمین قبرستان و علما مایا این مسئله اساسی از مورا طرفش توجه میده و طرف رای حل چی یک اقداماتی مهم و بنیادی بالمونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.